سابسکرایب کردن چینل هم از یادتان نره. Translational repeater, having more than one copy of shapes on every axis. بخواین که از این شکل محور شکل اینجا تپای ما کوردینات داریم که x زید و y داریم. اگر شما بخواین که کاپی از این به امتداد از این به محور زید کار داشته باشید، از این شکل کاپیش کار داشته باشید. بالای از این میل بسنیم که translational repeat. در جیومتری میل بسنیم که translational repeat. یا جیومتری زمینو میل و یا این کل کاماندار که میبینید این اون کاماندار است که زیادترین استفاده داره. و خاطر از اون براتون در طولبار آورده و یا کل از جا که در کل مینوی حقیقی هست. خب اول میگیریم سلکشن میگیریم بازی برشمیم ترانسلیشنل بازی بسید. اینجا ما داریم که گلوبال دایرکشن x y z یکی کاپی که کارداری با کدام محور کار. فرض میکنیم که اول میگیم که با محور z با محور z اینجا داریم که number of steps یعنی تعداد کاپی های تبدیل چند کاپی کردیم. فرض مثلا ما میگیم که 3 کاپی. میگه دیفالت استپ اسپیسینگ فاصله هاش میگه چند باشه. فرض میکنیم که فاصله هر کدامش 5 متر باشه. خب اگه ما 5 بکنیم این قیمت به طرف پیشروی شکل میاد. این رو اوکی کنیم. فکر کنیم که شکل اصلی اینجاست. شکل کاپی نتیجه کنترل زد باز در ترانسلیشن نتیجه اینجا اگه باشه بودیم که منفی 5 این رو اوکی کنیم. قبل از این خودمون اونجا ترانسلیشن نتیجه اینجا زد انتخاب میکنیم اکسس باز دو باشه میگه مثلا کاپی 3 دانه و منفی 5 باز دو اوکی. نام شکل اصلی اینجاست. کاپی رو در پشت کنترل زد در ترانسلیشن این انتخاب میگیم که تعداد کاپی باشه و در قبضی باشه منفی 5. خب متناظر نیست یا یک نواخت نیست. فرق میکنه که 4 متر دیگه 6 متر دیگه 7 متر. اینجا میگه که فاصله اولش که است چقدر فاصله داشته باشه. بس میگه منفی 3. دوم چقدر داشته باشه منفی 4 و سوم چقدر باشه. بس میگیم که منفی 6. باز از اوکی کاپی اول 3 4 و 6 فاصله اسپیسینگ است. یعنی 4 5 6 مدل این همین اسپیسینگ هر همین شکل همین از این فریم است. یعنی اینطور نیست که از اوریجن باشه. نه از اوریجن نیست. بین هر کدام شلایده داره. اگر بخواید که فاصله چه کنید اینجا میاین بالا یعنی دیسپلی نوت دیستنس از این نوت کلیک کنیم تا به این از اینجا کلیک کنیم تا به اینجا دیگه از این کلیک کنیم تا به اینجا یا کجا از دایمنشن از دایمنشن دیسپلی نوت و اگر بخواید که پاس پاک شود بالا از این کلیک کنیم ریموو فاصله را هم میتونید در اینجا چک در سپیانی کنترل زید ترانسلیشنل اینجا میایم باز همه این زید دفعه باش میگیم که 3 کاپی داشته باشه و در قبضی منفی 5 یک نواخت باشه. اینجا ما دیگه داریم که لینک استپس اگر ما کلیک کنیم اوکی کنیم این همین شکل براتون که دیگه ارتباط میده. اینجا ببینید این هر کدام از این بیم یعنی این فریم که دیگه فریم کردیم و گادرای الیویشن یا سفری و الیویشن فلوریک است کاتگوری وصل کرده. این کاتگوری واسه که توسط 4 گادر افقی این فریم کاتگوری فریم وصل شد و اگر خواسته باشه که گادر در پایین نتره قسمت بالا باشه این چی میکنیم سلکت میکنین ترانسلیشن رپیت زید تعدادش همونقدر منفی 5 لینک استپس رو میگیریم باش میگیم که اوپن بیس یعنی قاعده هایش باز بود. این خارتوسه است خارتوسه بیسه میگیم باش میگیم که اوپن بیس باز بودن باش میگیم که صرف قسمت بالاییش بر ما کاپی کرد و قسمت پایینش آزاد و دیگه کسی باز هم میگیم باش میگیم که زید اگر فرض مثلا میگیم که 3 کاپی یا 4 کاپی این قدر فاصله منفی 3
اینجا ما generation flags داریم all geometry only geometry and properties only وقتی که شما با عناصرتان مواد و لودینگ که بالای بارگذاری کردین باز زود بخواین که زود کافی بگیرین. اگر شما بخواین که امرای مقطعی که به اینی فریم انتخاب کردین مقطعی که انتخاب کردین و کدام بارایی را که بالای انتخاب کردین عین از این کلش بگیره کافی بگیره خب باشه این که آل. اگر شما بخواین که صرف شکلش رو کافی کنه مقطع و باریش انتقال نتن باشه این که جیومتری اونی و اگر خواسته باشین که جیومتری و صرف مقطعش انتقال بکنه باری که بالای دوباره در طول انتقال نتا باز باشه این که جیومتری هم پراپرتی و اگر باید که کلش آل بگین باز یعنی هر چی که شکل داره اون شکل دیگر هم به شما انتقال میده. خب باز باش بگین که اوکی میشه. اینا اگر شما بخواین که مثلا اینی میشه فریم ما با شکل با محور x ادامه داشته باشه. اینا بگین که ترانسلیشن ریپیت اینا رو باش میگین x این طرف ما مثبت مثلا 3 کاپی بگی با فاصله 3 سانتی اگر 3 متر گرفتین این طرف اگر منفی گرفتین این طرف باز دوباره بگین که اوکی از اینی پای ما کالم ما برای ما 3 فاصله گرفت اون طرف و اگر بگین که ترانسلیشن اینا x بگیریم و اینا بگین که نمبر اف استپ 4 و اینا بگین که 3 و اینجا باید بگین که لینک استپ اینا اوکی کنید قسمت پایان رو بالا شمالتان وصل کنید و اگر خواسته باشین که اینا بگین که ترانسلیشن ریپیت اینا بگین که مثلا نمبر اف استپ اینا بگین فرض مثال 3 لینک اوپن بیز قسمت پایین براتون باز می‌کنید. اینا اگر بخواید که اینمی شکله با محور زید انتقال بده. اینا رو باید بگیم که اینجا باید بگیم که مثلا یک اول اینجا با محور وای الیویشن میکنیم مثلا تعمیر از فریم است که 3 منزل است بس یا 4 منزل است بس میگه نمبر اف استپ 3 کپی بگید یک کپی خودش 3 کپی دیگه 4 منزل شد و هر منزل ارتفاعش فرض مثال 3 متر. اینا رو باید میگیم که لینک استپس اینا ایده دیگه اوپن بیس خب گفتن نمیتونه چرا که فلور خود داریم باز رو بکنیم این فریم آمد که خب باشین اتفاق رو ببینیم که فاصله چقدر نظر به این بگیریم که باز 4 متر است صحیح است ایده بگیریم ایده بیاین در ترانسلیشن ریپیت وای ایده بگیریم که نمبر اف استپ 3 پای چقدر است 4 اوپن بگیریم این فریم شد که 4 متر بسیار آسان است. اینا اگر بخواید مثلا 3D فریم باشه سلکت کنید بیاین در ترانسلیشن ریپیت اینجا برش بگین که در محور زید مثلا 4 محور دیگه داره با فاصله 5 متری نمبر اف استپ چقدر است 4 داره باز برش بگین لینک استپس اوپن بیز برش بگین باز برش بگین که اوکی این شکل ما شد شکل فریمی بودی شد که ارتفاعش 4 منزل است و این طرف شد بسیار آسان. اینا اینجا که داریم اینجا سکنیم اینجا ما داریم که ویو داریم ویو فرام مثبت x یعنی اگر بخوایم که شکل سه بودی ببینیم خب اینجا شکل بودی اگر بخوایم که ویو فرام باتم از زیر ببینیم این سلکت می‌کنید که پلان است که از زیر شده و اگر بخوایم که از تاپ ببینیم یک کلیک می‌کنیم چرا که بالا پایین یه رقم هستیم و اون خاطر بر ما نشان نمیده نشان میده در دو شکل است و اگر بخوایم که ساید ویو باشه ساید ویو چی طرف است و این طرف است و این طرف و اگر بخوایم که در فرانتش باشه که و اینی تلویزیون رو پاساژ اینی هم میتونیم که مشخص کنیم x y z یک وقت که بکنیم که ویو فرام منفی زید یعنی مثبت زید است اگر بخوایم که از اون طرف ببینیم بالای کلیک میکنیم از اون طرف پلان میشه و اگر بخوایم که تاپ ویو باشه یعنی تاپ ویو شد و اینه بخوایم که شکل جیومتری باشه و اگر شما بخواید که نظر به یک نقطه مشخص این شکل کنه دوران بکنید این کلیک میکنید توگل ویو روتیشن مود بالای کلیک میکنید نظر به هر نقطه که شما میخواین پور روتیشن کنید کنترل شفت میگیرید کنترل شفت
بالای هر نودی که شما کار دارین که نظر به اون نقطه دور بخوره اونو موجه یک کلیک. این حال مرکزیت دوران شما که نظر به این شکل این نقطه است. این حال سیکل داریم rotate up, rotate down, rotate left, rotate right و spin left و spin right. اگر به هر شکل شما خواسته باشید که شکل مثلا اسپین کنین میتونین که دوران بکنید. اگر خواسته باشین که پس این طرف حرکت بکنید این طرف باش حرکت کنترل پلس specify the desirable. باز دیگه کس نظر بونو انتخاب کنید. و اگر بخواین که پاس شو کلیک میکنید و بس میکنید شکل زومیسی رو انتخاب کنید شکل زومیسی بکن نشان. خب دیگه کس اینجا ما داریم که زوم داریم. اگر پاس دارید شما زوم کنید شما میخواید که پاس مارجین که شما کنید این کل شما بکن نشان میکنید. اینو کلیک میکنید شکل بکن پاس شکل بکن نشان میکنید. و اگر دیگه داینامیک زوم کس داینامیک زوم کس یک نقطه را بس مشخص میکنه نظر به اون برتان اینه برتان زوم میکنه یک ویندوی دیگه اینه کلیک کنیم داینامیک زوم هر جایی که شما میخواید که سلیکت کنیم اونجی رو سلیکت میکنیم پیش میکنیم برتان اگر بخواهیم که پاس شد زوم دیگه که زوم اکستند است این که هست اینجا میتونیم که یک نقطه مشخص سلیکت کنیم اونم رو برگویم که زوم اکستند اون سواره برتان فرض کنید که این سواره شما گرفتیم زوم اکستند وظیفه زوم اکستند و اینی که تقریبا یک وظیفه داره. اکستند که مطلب اکستند که کاور کردن است یعنی پروژه تان که در نقطه که است نمونه برتان کاور میکنه و اگر خواسته باشید که زوم این کنید از طریق اگر بخواید که زوم اوت کنید و دیگه کسی داریم که زوم فاکتور داریم اینه برتان میگه که برتان زوم کنه چقدر زوم کنه اوکی کنه اونجا باشن فیصدی رو برتان میکن نظر به فیصدی برتان میره زوم میکنه مثل اسکیل دیگه کسی داریم زوم که فیصدی که کدام زوم کنیم اون رو برتان نشان و دیگه کس پن داریم مثل سافیره قبلی کرد دستش که حرکت دارن یک نقطه به موقع و اگر داخل از این کامان نمایر نباشه این سکرول اگر کلیک بگیریم میتونیم که حرکت بدیم و اطلاع بکنیم پس پن از بین و دیگه که ما داریم که مگنیفاینگ گلاسز داریم یعنی کسی رو بگیریم یک نقطه مشخص شما میتونیم مثل دوربین واره نزدیک کنیم و دیگه می شکل کسی که 3D رندر میکنیم ما مقطعش مشخص کنیم با ضرور شکل سیزدی دیگه برای نشان حال کلیک کنیم شکل برای ما نشان میده خب مقطع ما دیش وضع نکنیم صرف همون شکل که لاین